مگه نگفتن که تو خونه فاطمه است؟ جوری لگد زدی که استخوان شکست. خدا ازت نگذره چند وقت دیگه نگاش وا نشده، زخمای مادرم مداوا نشده، بانوی خونمون سر پا نشده. خدا ازت نگذره برا دلت بمیریم حالمو هیچکی نمیدونه، مادرم زنده نمیمونه. خدا رحمتت کنه. باغ ما خزونیه، باغ ما خزونیه، بدنش پر از جراحت اول جوونیه. گریه میکنه قامتش کمونیه. آخ الهی بشکن دستت چشماش خونیه. خوابم میگم نزن مادرم، هم زدی حالا هوای حرما، حس میکنم اومدی دور و برما. خواب هم میگم نزن مادرم.